یک روایت کوتاه فقط بخوانم که همه در واقع راههای ترقی تو همین یه حدیث جمعه. امام جواد فرمودن الثقة بالله ثمن لكل قال و سلم الی کل عال. کوتاه اما پرمعنا. به خدا تکیه کردن نردبان همه ترقیاست. چرا؟ چون شما به هر چی تکیه کنی کوه یخیه، آب میشه. پدر میمیره، مادر میمیره، برادر میمیره، پارتی، آشنا، رئیس، وزیر، مرجع، هر کسی. ما عندکم باق ینفد، هر چی پیش شماست نابود میشه. کل شیء هالک الا وجهه. اما اونی که ماندگاره ما عند الله باق. فرمود ثقه به خدا تو درست، تو زندگیت، تو ازدواجت، تو انتخابت، تو منبرت، تو کلاست، تو شغلت، تکیت بر خدا باشه. خیلی حرف است. این همان است که آخر سوره توبه خدا به پیغمبرش دستور میده فان تولوا. پیغمبر همه عالم به پشت کردن، تو موندی تکی تنها، هیچ کس نبود، خودت بودی و خودت. فقل حسبی الله، حسبی الله، بگو خدا بسمه، لا اله الا هو علیه توکلت و هو رب العرش العظیم. سوره توبه با این آیه تمام میشه. پیغمبر اگر همه به پشت کردن فقل حسبی الله. بعضی ائمه ما نگین انگشترشون حسبی الله بود. حرف بزرگی است. حسبی الله، خدا که حسب به معنای کفایت، خدا منو کافی است. حالا امام جواد میفرماید الثقة بالله. اگر انسان، البته خیلی مشکله، خیلی مشکله. گاهی آدم به قول آقای میگه انقدر دیگه به یه قرص اعتماد داره به خدا اعتماد نداره، انقدر دیگه به این ضامن و پارتی و رئیس بانک اعتماد داره به خدا اعتماد نداره. الثقة بالله ثمن لكل قال و سلم الی کل عال.